شما همراهان همیشه یه درود بر شما. از تیرانا پایتخت آلمانی در خدمت شما عزیزان هستم. محل برگزاری رقابت های قهرمانی امیدهای جهان از 55 کیلوگرم دیدار فینال بین دلاور کشورمون علی احمدی وفا، اوجوبه جدید سبک وزن ایران و جهان، در مقابل کشتیگیری از آذربایجان راشید ممدوف. ببینیم چه میکنه در مقابل کشتیگیری ممدوفی که یه نقره و یه برنز قهرمانی اروپا رو تو کارنامه خودش داره. در مقابل کشتیگیری ما طلای نوجوانان جهان رو داره، طلای جوانان جهان رو داره و اومده تا طلای امیدهای جهان رو هم تو کارنامه خودش ثبت کنه. میانه دو شهر هر دو کشتیگیر رسم یه کار میکنن. ببینیم تیم داوری میخواد به کدوم که دو کشتیگیر اختار بده. داور نشون میده که دوبنده ما کم کاره. مدت بدنی راشید ممدوف میچربه کشتیگیر ما، ولی کشتیگیر ما فنی و کشتی بلد. ببینیم چه فرکت در ادامه کار. داور میخواد به دوبنده ما اختار بده، باید ساعت رو بالا بره، درخواستی که همکاری میکنه با مجتهد قرار میگیره. حالا باید در خاک بنشینه، اون توسعه لازم رو به دوتا رنگ رز بهش میده. امیدواریم که در خاک برس و محکم بشینه در مقابل این کشتیگیر. از خاک بلندشه کار رو تمام خواهد کرد. آقای دکتر رینز میگه که از چپ میاد، مطمئنا کاملا آنالیز کرده کشتی این حریف رو. خوب تو خواهی نشسته، بس همی کنه لیف کنه، خوب داره جا به جا میشه، عالی. برسو محکم چسبیده تو شک، اجازه نداد پاشو، عالی. حالا لیف میکنه به هر ترتیبی هست میکنه و یه دوتایی میگیره از خواه، یه دوتایی میگیره. حالا دکتر رایرز توصیه لازم رو میده و میگه که اصلا عجله نکن و آروم. دقیقا هم همینه، کشتیگیر هند رو هم دیدیم که امتیاز عقب بود دینیم نهایی، ولی با اختلاف امتیاز در امتیاز عالی شکستش رو. هواداره کشتی هم تعدادی اومدن تو سالن و با فریاد ایران ایران علی عزیز رو حمایت میکنن. خب حالا دیگه متعادل شده کشتی، هر دو کشتیگیر انرژیشون رو ذخیره میکنن به سلقه دوم. کشتیگیر ما نوجوانان طلا گرفته، جوانان طلا گرفته، نقره قهرمانی جوانان آسیا رو داره، برنز زیر 20 سال آسیا رو داره و طلای جوانان آسیا. حالا اومده تا همه رده های سنی طلا گرفته باشه. جوانان و حالا امیدها از 20 ثانیه پایانی رسیدیم. کشتی آذربایجان هم ممدوف، راشید ممدوف هوشیاره و میدونه که صدقه دوم کشتیگیر ما حمله خواهد کرد و تو شرایط معمولا 60-40 70-30 هم اختار رو به کشتیگیر آذربایجان خواهند داد. از ثانیه پایانی رسیدیم و اینجا سوت داور به صدا در میاد و کشتی نزد مربی خودشون میرن ببینیم چه تاکتیکی در نظر میگیرن برای ادامه کشتی. آقا حمزه عزیز، مربی سازنده سعید اسماعیلی، علی احمدی وفا و کشتی های مطرح دیگه. محمد ناموسی هم دیروز طلا گرفت. جادر واقعا یه قصد نباشید بهش بگید. خیلی دوست داشتم از نزدیک زیارتش کنم و خدا شو که این سعادت رو پیدا کردم که امروز زیارتش کردم. دو سه روزی با هم بودیم آقای ارگش عزیز. خب ثانیه حساسه، یک دقیقه باید حمله کنه، 34 ثانیه حمله کنه تا بتونه اختار بگیره. کشتیگیر آذربایجان راشید ممدوف نمیخواد پاپس بذاره، نمیخواد اختار روش بذاره، میدونه که تو خاک بارانداز و سالتوزن قهاری کشتیگیر ما دستی رکرد. حالا سعی میکنه پیش بندازه کشتیگیر آذربایجان رو. یه لحظه حالا اومد برای کمرگیری، یه پایگیری دستی رکرد. یه
سعی میکنه پشتگیر ما پیش بندازه، پشتگیر آذربایجان هم با بدلکاری سعی میکنه پشتگیر ما رو به کناره توشک هدایت کنه و توشک خارجش کنه. داور نشون میده که دوانی آبی قرمز کم پاره. یه لحظه نشست برای پیچ پیچک، باید مراقب باشه، یه میتونه اختار رو بده به کشتیگیر آذربایجان. ناشید محمدوف نخواست کمکاری میکنه داور و مورد تایید قرار میگیره. خب حالا باید اخوا که کشتیگیر ما بنشینه. ناشید چه حاضر در سالن آذربایجانی ها اوم میکنن که چرا اختار دادی؟ واقعا هم اختار داشت، پشتگیری ما همه کار کرد. گفتم حتی تو شرایط 60-40-70 هم اختار میدم به هر اینجایی که پشتگیری ما بهتر داشت کار میکرد. ما باید منتظر شوت داور باشه. اجازه نمیده که پشتگیر ما هم مسلط بشه و پاش رو مور بده، ولی حالا گولش میزنه، یه بار انداز میزنه، هنوز رها نکرده. فرقی نمی کنه، اگه لیفت نمیشی بار انداز رو باید بخوری از دروازه کشورمون. یه پدر بیخه که جمع و جور کرده، ببینیم میتونه یه بار انداز دیگه هم بزنه، یعنی این تیغ میکنه و بله هنوز رو میزنه. خب دوتا دیگه میگیره، یه لحظه نشه تا کمرگیری. پشتگیر چغل و بد بدنیه راشید محمدوف. پشتگیر ما هم پشتگیره که راه اداره کردن کشتی رو خوب بلده، ریسک نمی کنه و هوشیار کشتی میگیره. اون داور چی میگه به مربی ما؟ همیشه با این آذربایجانی ما مشکل داشت، نمیدونم چی جوریه، چه حسابیه. بچه کشتی پنج بسته و به زیر یک دقیقه رسیدیم. پنجاه ثانیه، لحظه حساس دو امتیاز خیلی خطرناکه. دامنی ریسکش بسیار بالاست و کشتی آذربایجان داره تحت فشار میذاره کشتی ما. حالا باید در خاک بنشینه یک بار دیگه، چه موقعیت بعدیه. امیدواری که بارانداز نده، اگر یه دو امتیاز از دست بده کارش خیلی سخت خواهد شد، چون 40 سالی داریم تا پایین کشتی. لحظه‌های حساسیه. خب 40 ثانیه خوب تو خاک نشسته، سعی میکنه لیفت کنه یک بار دیگه، نتونست. اب بالا سعی میکنه بره، برای بعد از رو میکنه کشتی گیره ما، رو میکنه و یه دوتای دیگه میگیره، خیالمون راحت میکنه. نیازی نداره ریسک کنه، 7-3 جلو افتاده، نیازی نداره لیفت کنه. یا حق بله، یه چهارتایی هم میزنه تا با اقتدار طلا رو بگیره، با اقتدار طلا میخواد. علی احمدی وفا حالا با امتیاز عالی میخواد. مبارکت باشه دلاور، تبریک میگیم، طلای نوجوانان جهان رو داشت، جوانان رو گرفته بود و حالا امیدهای جهان. دلاور کشورمون باید منتظر باشیم تا دور افتخار رو هم بزنه. خب دوستان تبریک میگیم به همه تو به همه کشتی دوستان. ماشاءالله دلاور، یا هر دمت گرم، چه کشتی سنگینی شد. خب منتظریم تا دور افتخار رو بزن دلاور کشور رو میره در آغوش حسن آقا رنگرز عزیز، میاد به داور احترام میذاره. دمت گرم پهلوان و دور افتخار هم درقش عزیز مربی سازنده تیم ملی کشورمون، تبریک میگیم به هر دوشون. واقعا دمش گرم، مردانه جنگی، عالی کشتی گرفت. خدا رو شکر برای وجود همچین جوانای با غیرتی
زنده باد ایران، مانا با پایدار باد ایران و کشتیگیرهای ارزنده کشورمون. دمتون گرم. یا هر دمت گرم بعدتون دمت گرم. با دوستان بعد از مدال طلای دلاور کشورمون علی احمدی وفا به امیدهای جهان مزاحمت شدم، خسته نشدم، وقتش رو گرفتم که یه مسابقه کوچیک باهاش داشته باشم. آقا حمزه ارقش عزیز مربی سازنده خوزستان اینجا بود، گفتم که با هم یه گپ و گفتی داشته باشیم. علی جان با آقا حمزه شروع میکنیم دیگه. عزیزم خدمت دادم. مسابقاتی که بود، کشتیایی که داشتیم، بچه‌ای که آوردی، نتیجه‌ای که گرفتن به امید خدا باشه. آره بچه‌ای که آوردیم همه بسیار عالی بودن. یعنی از سطح مسابقات خیلی بالا بود، همین که بچه های ما خیلی خوب بودن. ما یه بدشانسی آوردیم، خوردیم به اسرائیل که اونم به قول معروف شاگردمون سر وزن نرسید. آره دیگه آره مجبوریم سر وزن نرسید، اما الحمدلله بقیه بچه ها جور اونو کشیدن. الحمدلله با 9 نفر قهرمان شدیم. سطح مسابقات چطور بود؟ بسیار به نظر من عالی بود، چون که وسط دو مسابقه هست. من میگم بعد المپیک هر کی جا مونده اومده اینجا گرفته. آره خیلی مهم بودن برای ما، خیلی مهم بودن، چون که جوانانم ما 3-4 تا اضافه کردیم به تیم که یکیشون یه اتفاق افتاد، 3 تا اضافه شدن به تیم. همین جوانان میشن بزرگسالان آینده که ما معکی دادیم آقا علی که عالی بود. توی جوانان هم آقا علی عالی بود، هم عرفان جرکنی خدایی عالی بود. عزیزم من خدمت قربا عزیزم شما لطف دارید عزیزم شما لطف دارید. علی جان نوبت شما هست، کشتی هایی که گرفتی حریفی عالی کار کردی، هیچ حرفی توش نیست، فقط هر حرف و سخنی داری، هر چه دل تنگت برمیاد به موقع برمیاد. بابا خسته نباشه، به شما میگم اول خیلی زحمت میکشیم برای ما همیشه. خدا رو شکر تونستم داخلی مسابقات امیدها جان که یه موقع مسابقات جوانان جهان بود، نزدیک 8-9 ماه ما داخل اردو بودیم، یعنی خیلی فشار زیادی رو ما بود که خدا رو شکر تونستم اونجا طلا بگیرم و با تصمیم کادر فنی امیدهای جهان اومدم و بدنمون خیلی خسته بود و خدا رو شکر آقای رنگرز تامیناتی و چید که با اولا بدنمون جوابگو باشه داخلی مسابقات، که خدا رو شکر تونستم داخلی مسابقات اول بشم. حریف‌های خیلی خوبی بودن، یه آذربایجانی قهرمان اروپا بزرگسالان بود، خدا رو شکر میکنم که تونستم اینجا هم اول بشم و دل خانواده‌ام و مربیام و کادر فنی آقای همفرمش که خیلی برای من زحمت کشید، یعنی تک به تک کشتی آقای ارغش کنار من بود، دستش رو می‌بوسم، خیلی برای من زحمت کشید. فینال و چارتایی رو میخواستی بزنی، من این میگفتم ولش کن، ریس نکن، چی بود تو لحظه؟ مطمئن بودی که میزنی این آره. کلا رو میخوایی بیشاره هرش آره. کنید میدونستم میزنم بشت دیگه، اتفاقا آقای رنگرز هم گفت نمیخواد بزنی، ولی خب وقتی کندمش بالا دیگه رفتم لب زوم زدم دیگه. دمت گرم، کلا 24 ایار نسیه نداریم، کلا کلای واقعی باشه. و یه تشکر ویژه از آقای بویری بکنم، خیلی برام زحمت میکشه. الان چندین سال من شاگرد آقای بویری، ملک بویری، یعنی از همه لحاظ کمک من میکنه، دستشو میبوسم، خیلی برام زحمت کشیده. و همچنین آقای حمید باوفا، الان 2 سال داخل تیمشم، خیلی برام زحمت کشیده، انشالله که بتونم نتیجه های اینا رو جبران کنم. آقای رنگرز همه برام زحمت کشیدن، دستشون رو میبوسم. چه حسی داری الان؟ هم نوجوانان طلا گرفتی، هم جوانان، هم امیدها، داری هم جیمی به امید خود بزرگ سالان المپیک. خب تصمیمی که کادر فنی گرفتنه میگه که باید به وزن جدید برم، یعنی 60 کیلو وزن المپیکی. من برگشتم به امید خدا، باید دیگه بدنم رو پر کنم برای 60 کیلو و چند این مسابقات برم، بدنم مرگ بخوره، به امید خدا بتونم داخل المپیک 2028 شرکت کنم و بهترین نتیجه رو بگیرم برای کشور. شمای سعید اسماعیلی جزء استعداده بزرگ سبک وزن ما هستن که ما نیاز داریم واقعا. اگه صحبتی با مردم خانواده داری؟ فقط از مربیان و مردم و خانواده همه تشکر میکنم که همه حمایت ما رو میکنن، نگاه میکنن، استرس ما رو میکشن. تشکر ویژه از خود شما که همه راه میای به خاطر ما. زنده باشید. آمین.
ممنونم و خدا نگهدار. عزیزم چکر. خدا نگهدار. We invite Mr. Pedro Miguel dos Santos Silva, 94 Wrestling Bureau member, and Mr. Edgar Nado, Honorary President of the Romanian Wrestling Federation. سرمونی خارجی ها دلاور کشور در عوض 55 کیلوگرم مدال طلا رسید. علی احمدی وفا کشتیگیر دوست داشتنی ما، عجوبه سبک وزن ما، برای جوانان نوجوانان جهان رو داشت، برای جوانان رو داشت و حالا ویترینش رو کامل کرد. تو همه ردای سنی طلا داره. به امید خدا مراحل بعدی میرسه به بزرگسالان المپیک. از عجوبه های سبک وزن ما، چه کشتی های زیبایی گره. در اول استراحت داشت اوکراین رو در درست هم بگونه صحفیه شکست ها در این نهایی کشتیگی هند رو 14-5 و در فینال رشید منوف این کشتیگی رو شکست داد با امتیاز عالی، یعنی یه طلای مشتی، یه چارتایی هم آخر کار زد که رنگ تلاش عیار تلاش 24 باشه. و حالا دلاور کشورمون پرچم رو به اهتزاز در آورد و حالا سرود ملی و همه حضار در سالن باید به احترام کشور عزیزم ایران بایستن و سرپا سرود کشور از ایران رو گوش کنم. متاسفانه من باید قطع کنم دوستان.